اون زمان که امریکایی‌ها در افغانستان بود، باید مردم هزاره، مردم شیعه از امریکایی‌ها سلاح می‌گرفتن، خودشان را مسلح می‌کردن و می‌زدن این قوم را از پشاور هم دور می‌کردن. اما این کار اون زمان نشد. و امریکایی هم این کار را حاضر نبودن با مردم هزاره همکاری بکنن، چون مردم هزاره غلام و برده آقای خامنه‌ای، چون رهبران هزاره آخونده است. آخونده نقش بسیار بسزایی دارد در امور سیاسی و اجتماعی مردم هزاره و آخونده 100% غلام و علقه گوش و دست بسته در مقابل امریکا هستند، در مقابل ایران هستند. لذا امریکا مردم هزاره را به یک دید که با اینا اعتبار بکنن نداشت. اونا اعتماد کردن به چه کسانی؟ به کرزی. اعتماد کردن به چه کسانی؟ به جماعت پنشیری. این جماعت پنشیری و کرزی و یک عده مثل خود فروخته بی دین لا مذهب مانند آقای کریمی، مانند آقای محقق، اینا فقط به فکر جیب خود بودن، یا مانند آقای دوستم که خود ما زود میلیاردر بشیم، برای مردم خود کاری نکردن. اون زمان که فرصت بود، اون فرصت ها از بین رفت و اون زمان این مردم، این قوم سگ که چی بد امنیتی میکردن، بی امنیتی میکردن، راه ها را میگرفتن، انتحاری میکردن، تبسم را رو بودن، تبسم را سر بریدن، اون زمان وقتش بود که شما مردم برای خودتان یک کارایی میکردین که این جماعت دیگر الان دیگر دیر شده برادر من.